سلام به همگی. امیدوارم حال همتون خوب باشه. این چند وقت کلاد اکانت یه سری رو بند کرده به حالا دلایلی مثل تغییر آی پی و این چیزا. بعد من دیدم این مشکل رو همگانی شده، یکی از اکانت خودم هم بند کرده. بعد فقط یه گزینه اکسپورت فایل گذاشته برای اینکه شما کل دیتاتون رو بتونین مستقیم اکسپورت کنین و به صورت یه فایل زیپ بهتون بدتش. ولی خب چون فایل جیسون هست شما خیلی چیزی رو نمیتونین داخلش دقیق ببینین و نه خیلی سخته. دیگه اومدم با یه اکانت دیگه هم با خود کلاد یه مینی پروژه نوشتم که بتونین اون فایل زیپی که بهتون خروجی میده رو اینجا آپلود کنین و بعدش خروجیشو به صورت دقیقا همون محیطی که مال کلاد بوده که حالا تایتل داشته، اون چتایی که باش انجام میدادین یا هر چیزی، قسمت پراجکت داشتین، قسمت فایلاتون جدا بوده، متن پیام خاصی رو میخواین سرچ بزنین پیدا کنین و اینا بتونین راحت انجام بدین و تمام محتوای اون هر کدوم از چتایی که باش انجام دادین همش یه جا باشه، بتونین اگه میخواین استفاده کنین ازش، کپیش کنین یه جای دیگه پیست کنین، سوالی بپرسین یا هر چیزی. اومدم اینو طراحی کردم و یه ریپوی گیت هاب هم گذاشتمش، اونجا میتونین بهش دسترسی داشته باشین و پیداش کنین. و اینجا شما میبینین چیکار میکنین. این پروژه داکرایز شده است، شما میتونین با داکر بیارینش بالا. میبینین که همه کلی سیستم آپه، یه دونه فرانت داره یه دونه بک و حالا یه دیتابیس هم داره برای خودتون تو همون محیط داکر فعال میشه و رو پورت 8080 میاد بالا. شما میاین وقتی اومد بالا این قسمت رو میزنین، اینجا که میاین خروج فایل که کلاد بهتون میده اینجوریه. اینو میزنین و بعدش اوپن رو میزنین و اینجا یه کمی لود میکنه که کل چتاتون بیاد یه جا بشینه. حالا من اینو نمیزنم چون که خودم حالا این کار رو انجام دادم. مثلا من با یکی از اکانتام 186 تا چت با این انجام دادم. بعد مثلا این چت اولم، همه چتاتون اینجا وجود داره. خب همه چت اینجا وجود داره و نوشته که تعداد پیام‌ها و اینکه تا چه تاریخی بوده. تعداد پیام‌ها 6 تا پیام بوده. من 6 تا پیام از طریق من به این ارسال شده و کاری دیگه به جوابش نداریم. جوابا رو دیگه جزء پیام‌های فرستاده شده حساب نمی‌کنه. و اینجا شما نمایش کامل که میزنین کامل میتونین ببینین که تو اون موقع که داشته تینکینگ انجام میداده چیا رو داشته حالا بررسی میکرده و این چیزا. و نسبت به این سوالی که من اینجا پرسیدم جوابی که بهم داده کامل راستچین شده. برای فارسی دیگه هیچ مشکلی نداره. اون موقع فارسی انگلیسی قاطی میشد و خیلی بد چینش داشت، ولی اینجا دیگه اوکی، هیچ مشکلی نداره. یه نسخه دو زبانش هم بعدن میدم بیرون که حالا اون برای کسی که حالا کل متنش انگلیسی بود و اینا دیگه راحت بشن. فرق نداره، این همین الانش کامل درست کار میکنه. اون دو زبانش فقط این هر کدوم از این حالا تایتل و این اسمایی که برای اینا گذاشتم اینا همش انگلیسی میشه. بعد میبینیم که این تمام چیزایی که من با این انجام دادم 6 تا پیامم فرستاده شده و این چیزا. البته این 6 تا پیام همراه با اون جوابایی که خود AI هم به من داده. حالا مثلا این قسمت برم، این قسمت هم باز همینه، دقیقا همون چیزی که به من گفته شده اینجا هست و همه اینها رو که دارین میبینین وجود داره. راحت میتونین این کار انجام بدین. مثلا تو متن پیام شما یه واژه خاصی رو میخواین، مثلا لنگراف توی همه جایی که اینجا استفاده شده برای من میاره. مثلا من میزنم اینجا، اون جایی که من استفاده کردم از لنگراف رو میاره، اون چتی هم که استفاده شده رو هم میاره. شما مستقیم میرین توی اون چت و حالا اگه میخواین بگردین دیگه خیلی کارتون راحت تر. و این هم که پاک کنین دیگه کامل همون عنوان، همون 186 تا خطی که من داشتم قبلا میشه. این هم ریپو گیت هابمه. اگر مورد استفادهتون بود برید نگاه کنید، لینکش هم میذارم کامل. اینجا هم ریدمیش هم گذاشتم که بتونین بخونین حالا چجوری بیارینش بالا. اگه میخواین با داکر بیاریم بالا، اگر نه پیشنهادی من با داکر خیلی راحت تره. البته اگه اینترنتتون خوب باشه. اینترنت بد باشه کمی اذیت میکنه، فقط برای اینکه فرانتش بخواد لود کنه، وگرنه برای بک‌اند اوکی. بعد اگه هم میخواین روی سیستم خودتون بیاریم بالا، خب این قسمت هم برای توسعه و یادگیری که بدون محیط داکر
روی خود تو وی اس کد راحت میتونین بیارنش بالا و بدون هیچ دردسری اینو رو حالا وی پی اس و این چیزا هم که دیگه کاری بهش نداریم. این پروژه هست میتونین راحت استفاده کنین. تازه آپلودش کردم. اگر جایش هم مشکلی بود و نتونستین چیزی رو اجرا کنین، هر سوالی پرسین من هستم که جواب بدم. خیلی ممنونم ازتون.